دیروز نیومدی سر کار، نمیدی پشت سر چیا گفتن. خیلی حرفا. جمشید تنبله، بچه آقازاده است این حرفا. آره یه سریاشون، نه تا اون حد که یه بیادب. آره حتما بیا حالشونو. منو که نه، بیا اونجا حال اونا رو بگیج، به من چیکار داری؟ اینا هم بودن جمشید، اینا هم بودن. اینا در نگات میکنن، میبینیشون جمشید؟ آره همینا بودن. اینا دوست دارن. بی تربیت.